همه این مرزبندی ها با یک چیز میتونه برداشته شه و از نظر من که کارم هنره میبینم هنر واقعا این ویژگی رو داره. من موسیقی رو از دوران کودکی بهش علاقه داشتم، به این علت که موسیقی همیشه توی خونه ما پخش میشد و خانواده‌ام به ویژه مادر و پدرم به موسیقی سنتی ایرانی خیلی علاقه داشتم و در نتیجه باعث شد که من همیشه این رو دنبال بکنم. از سن 9 سالگی ساز سنتور رو انتخاب کردم با تشویق مادرم. بعد از اون تصمیم گرفتم به دانشکده هنرهای زیبای دانشگاه تهران برای ادامه تحصیل برم. در حال حاضر برای مستر دومم در دانشگاه سیبلیوس، دانشگاه هلسینکی در فنلاند، در دیپارتمان گلوبال میوزیک مشغول به تحصیل هستم. زمانی که وارد هنرستان موسیقی شدم مطمئن بودم که راه من موسیقیه و سنتور منو انتخاب کرده. سنتور یکی از کهن‌ترین سازهای موسیقی ایرانی محسوب میشه و بسیاری از پژوهش‌ها و تحقیق‌هایی که انجام شده دیده شده که توی سنگ تراشی‌هایی از دوران آشور و بابل ما میتونیم ببینیم، اما شواهد نشون میده که خب در کشورهای دیگه مثل هند و جاهای مختلف این ساز داره دیده میشه، ولی ممکنه خانواده‌های متفاوتی ازش بتونیم بگیم هست. مثال توی اروپای شرقی یا توی کشورهای مختلف اسمهای مختلفی داره ولی نحوه نواختن شباهت داره به سنتور ما، مثلا با 2 مضراب چوبی ولی شکلش متفاوته، ابعادش متفاوته و همچنین سازش زده میشه که به اسمهای دالسیمر یا باترفلای یا سیمبالوم یا چیمبالوم یا همون سنتور در بعضی از کشورهای عربی و همچنین هند یاد میشه. ولی خب این سنتوری که من میزنم باهاش کاملا ایرانیه که 2 مضراب چوبی داره که به سر هر مضرابی نمد زده میشه برای کم کردن و نرم کردن صدا. ساز معمول سنتور 18 خرک داره در 2 ردیف 9 تایی که بر روی هر خرک 4 سیم عبور میکنه و در نتیجه ما 72 تا سیم برای ساز معمول 9 خرک داریم. به نظرم موسیقی برای من خیلی بزرگه که بخوام تعریفش بکنم، اما شاید یک نکته که مادرم همیشه بهم میگفت این که چون تو دوست داشتی پزشک بشی چرا پزشک روح نباشی؟ و این جمله همیشه از بچگی منو خیلی تکون میداد که من چطور میتونم و اصلا متوجه میشم که این حس رو تجربهش بکنم. و الان بعد از 20 سال که دارم ساز میزنم به این درجه میرسم که میبینم واقعا موسیقی غذای روحه و از نظرم هر انسانی باید موسیقی رو بدونه، چون باعث میشه به خودش کمک بکنه. موسیقی یک نوع خودشناسیه که اگر در راه و مسیر درستش قرار بگیره میتونه باعث رشد و تعالی یک فرد بشه، میتونه باعث صلح باشه، میتونه باعث انسانیت بشه، میتونه باعث معرفت بشه که شما رو از دنیای فیزیکی امروزی به یک دنیای دیگه متصل بکنه که این روزها خیلی سخت میشه حسش کرد. برای من موسیقی جایگاه خیلی بزرگی داره، خیلی والاست. هر زمان که دلم گرفته است، هر زمان که شادم، چیزی هستش که به من کمک میکنه انرژی بگیرم، دوست منه و میتونم بگم تمام زندگی.
زمانی که اومدم بیرون نگاه میکنم از بالا، از بیرون، که همه این مرزبندی ها با یک چیز میتونه برداشته شه و از نظر من که کارم هنره میبینم هنر واقعا این ویژگی رو داره. موسیقی این ویژگی رو بسیار داره. زبان مشترک همه ملت هاست. شما مهم نیست که با چه زبانی صحبت میکنید، ولی یک الفبایی وجود داره که مشترک بین همه. زمانی که شما میشینید با یک موزیسین لاتین، با یک موزیسین عرب، با یک موزیسین ترک، هندی و یا اصلا مهم نیست که کدوم منطقه، کدوم مرز، شروع به ساز زدن میکنید، دیگه منی وجود نداره. شما یک ابزاری هستید، یک حسی هستید که قراره به اشتراک گذاشته بشه. و اگر از این دید بهش نگاه بکنیم میبینیم زندگی واقعا خیلی زیباست، چون روحی که توی موسیقی در جریانه باعث میشه که به ما کمک بکنه بیشتر به خودمون فکر بکنیم. شما میتونید پله پله به یک ارزشی برسید که رشد شماست و رشد شما باعث رشد تک به تک انسان‌های اطرافتونه. و وقتی این اتفاق میفته شما متوجه میشید پیرامون شما محیط سالمی است و اون محیط سالم گسترش پیدا میکنه و اون گسترش میشه تکثر، اون گسترش میشه فرهنگ درست. در نتیجه به نظرم هارمونی ترک میتونه انسانها رو به هم وصل کنه، میتونه اتحاد رو به انسانهای امروزی یادآور بشه که ما همه یکی هستیم، فقط در رنگ‌ها، شکل‌های مختلف، در نقاط مختلف و در یک کره زمین. و زمانی که شما از بیرون کهکشان رو نگاه میکنید انقدر عظیم، انقدر بزرگه که ما شاید نقطه‌ای هم نباشیم. بنابراین این زیبایی موسیقیه که به نظرم انسان‌ها رو دور هم جمع میکنه.